میدونم اینو که دلت از همه و هر طرف ترک خورد، به هر کی تونستی حال دادی و در عوض رکب خوردی. من و تو مثل همین ولی من اصل هم قلم شد. تو تنهاییام یک صدا تو خلوتم فقط گفت که اولا توکل بعد ازش طلب کن. حرکت از طرف تو برکت از طرف اون، دست ازم بغل کن چک نزن فلج کن فک نزن عمل کن و دفترم ورق خور. دیگه تو لزومی نداره رو این ایده شک کنی، تو گذر عمر رو نمیتونی با قبض بیمعل کنی. ما اینجاییم که هرچی که چشممون دیده رب کنی. کلمه هم زلاله لازم نیست که فیلترم کنین. یه عده مشتاقن کلمه هامو بشنون، یه عده هم که میخوام فقط قلم پامو بشکنن. ولی من حرفامو تا نفس آخرم بازم میگم، جا نکم واسم جیگر شارگم واسد میدم. خلاصه اونا که بدخوامنو میخندیدن بدخوامنو میخندیدن که چطوری زیرم میرن کلماتو روی بیتم چیدم. اینو به تو میگم میرم همه وجودم و واسه بالا بردن پرچم میهن میدم. من طالب آتش بستم مشکلی باشه تا تش هستم، میخونم از ما میدونم حرفام میمونن فردا تا 8 نسلم. به همین شارم قسم که قدم به قدم باید هستم، از سنگ وجب به عقب نمیرم یه کلام حرف در بارش نزن. همه بیدار با اتکا به دیوار اتحاد و ایثار، با اقتدار و بیبار با افتخار به این خان در امتداد این راه. یک صدا با ایمان زنده باد ایران.